با سلام و درود خدمت دوستان عزیز. موضوع کلیپ امروز ما طلسم تست سنگ مصری برای مشتری عزیز آقای محمدی. دوستان عزیز، آقای محمدی یه سنگ مصری سفارش دادن که میخوایم براشون تست کنیم. عزیمت رو خوندیم، روش کامل شده، فقط مونده یه تستی کنیم و این کلیپ رو برای آقای محمدی ارسال کنیم که اگه اجازه داد این کلیپ رو منتشر کنیم. دوستان عزیز، جهت ارتباط فقط و فقط از طریق واتساپ با شماره 0933 552 91 19. توكلوا يا خدام، أقسم عليكم بهمياش بطيكل بقالوش بفايوش. توكلوا يا خدام، أقسم عليكم بنبراش وبفايوش وقالوش وطيكل ونبراش. آتوني طاقة هذه الحجر. بارك الله فيكم وعليكم. احسنتم. الان دوستان عزیز، اگر بخوایم بدون عزیمت بخوام یه انگشتر رو تست کنیم، ببینیم هم انگشتر کار میکنه یا کار نمیکنه. چه کار میکنیم دوستان عزیز؟ انگشتر رو میاریم از جفتش، از نزدیکش دوستان عزیز نگاه کنید، دیدید که چطوری راه میره. دوستان عزیز، سنگ مصری خیلی سنگ قدرتمندی هست. بیشترین کاری که انجام میده برای ثروت و خوششانسی، برای تسخیر دیگران، برای زبانبند، برای محبت خلقی و انجام کارهای دولتی، اداری، شخصی و خیلی از کارها رو میتونه انجام بده. دوستان عزیز، کار اصلی این سنگ کار سنگ مصری، بهترین کارش این کار برای خارج کردن دفینه و کار ثروت خوششانسی رو انجام میده. یعنی اگر به فرض مثال کار محبت و زبانبند و تسخیر رو و بقیه کارها رو 50% رو انجام میده یا 40% رو انجام میده، کار دفینه و کار ثروت و خوششانسی رو 60% انجام میده. خیلی قدرتمند هست، کارایش هم عالیه. قبلا موجودی داشتیم، الان تقریبا به مدت 1 سال از این سنگ ها نیاوردن، چون این سنگ ها از مصر میان و الان موجودی که داریم فقط 3 تا هستن. دوستان عزیز، 3 تا سنگ مصری. الان من این کلیپ رو منتشر میکنم که ما بقیه بینندگان ببینن و اونایی که قبلا سفارش دادن، چون من یادم رفته کی بهم گفته کی نگفته، حالا دیگه خودش سفارش میده. دوستان عزیز، تا کلیپ بعدی، خدا نگهدار.